همین پشتی پاتون با گوش ای که من گوش اگر همین شمال زدگی باشه خنک گذشتگی باشه درد کنه گوش کنیتون یک توصیه به پول شما با همین چیزا همه میدونادم این کول من پارسال ویدیو کردگی بودم ویدیو ازبکی کردگی بودم باور کنید یک روز به 1.5 میلیون آدم دیدگی بود نشت آدمو فایده کردگی نه همین 4-5 دانه میچینم بینه این توصیه به پول این چیز تاجیکستان با قدر ندارد من این چیز لیکن ازبکستان و زنکا چینده میفروخت است این چیز یاد میگرفت است این چیز همین 4-5 دانش این خیلی مایده میکنید این پگه پزد فایدهش نمیشه همین وقتی خامش به 4-5 دانش مایده میکنید قیمه کرده بالای سلفان با مانده تگی همین پشت با میبندید با بالاش بیند قطی میبندید تا طاقت کردنتونه 10 مینوت طاقت میکنید 20 مینوت طاقت میکنید سوزاندن سر کرد دیگه سلامتتون طاقت نمیکنه داره اکنون من پشکم خط مایده کرده نشون دادم این خانه به خوش رو مایده کرده بالای سلفان به چینده تگی همین گوش به شمال زدگی همون پشتی پای همین گوشت شمال میزنه میبنده تا در نیست شده نه این نامش هر جای به هر چی میگوید ما کاول میگویم اگه این سرخ شده میپزد آدمو اینو میخورد این فایدهش هست این آدم با این بسیار نمونتون که میسوزاند پایه بون شب مانده خوابتون نبرد که پشک میسوزاند چی که این یاد میگرفته است کیم چخیل با دارو میگرفته کی همین خیلی چیز خوردگی وقتش به همون تربوزچه سرخ میشد با مزه رنگ خلوبنک سلامت باشتون همین خامشه بانکه با پوشیده پرتویده میشد بعد زمستون میان در کار میشد گجا شمال زدگی باشد میان با مانیدن میشد 10-15 مینوت تا سوزانده سخت میسوزاند و طاقتتون نمیرسد تو و گیران پرتوید که با جوش پایش نماند غلام جان 93 تاجیکستان جانی دلم وطنم من یک بار شما رو قشلاق من نشون دیم من اینجا من قشلاق ما است ناحیه ظفرآباد سوخا زینی جماعت روشن دیده اینه ادریس بای اکو ادریس با پیش شیرینه از غلام جان 93 شما ها به یک توصیه به پول تاجیکستان جان دلم وطنم با پیش پوچک درده و بفرستانتون